سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم در مورد پروتکل آرپ یا همون ادرس رزولوشن پروتکل صحبت کنیم و ببینیم چجوری میتونیم از این پروتکل توی DHCP سرور استفاده کنیم تا امنیت شبکمون رو افزایش بدیم. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اونو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. پروتکل آرپ یا همون ادرس رزولوشن پروتکل کارش اینه که میاد ترجمه بین آدرس IP و آدرس مک رو انجام میده. اگر یک سیستمی آدرس IP سیستم مقصد رو داشته باشه و بخواد یه فریم اترنت به سمت اون بفرسته، نیاز داره که مک ادرس اون رو هم که یک آدرس لایه 2 هست داشته باشه. سیستم مبدأ برای اینکه بتونه آدرس مک سیستم مقصد رو پیدا کنه از پروتکل آرپ کمک میگیره. پروتکل آرپ به صورت اتومات، به صورت داینامیک روی همه سیستم های ما فعال هستش و نیازی نیست که ما کاری انجام بدیم تا این پروتکل فعال بشه. با اینکه این پروتکل به صورت داینامیک فعال هست، اما روی روتر OS ما میتونیم به صورت منوال هم اونو کانفیگ کنیم. حتی روی ویندوز هم ما میتونیم به صورت منوال کانفیگوریشن رو انجام بدیم. یعنی میتونیم مپینگ بین آدرس IP و مک ادرس ها رو خودمون ادیت کنیم، سطری بهش اضافه کنیم. در ادامه میبینیم که چجوری میتونیم این کار رو انجام بدیم. توی این شکل فرض کنیم PC B میخواد برای آدرس 192.168.2.1 یک بسته رو بفرسته. PC B آدرس IP مقصدش رو داره اما مک ادرس مقصدش رو نداره. پس میاد یه ARP ریکوست میفرسته. پکت ARP ریکوست پکت همه پخشیه و سویچ اونو به سمت همه نودهایی که بهش وصل هستن ارسال میکنه. همه نودها اونو دریافت میکنن، از جمله روتر که صاحب IP 192.168.2.1 هستش. روتر که صاحب آدرس 192.168.2.1 هست میاد در جواب اون پیام ARP ریکوست یه ARP ریسپانس میفرسته که این پیام شامل مک ادرس روتر هستش. بخوایم دقیق تر بگیم میشه مک ادرس اترنت 2 روتر و این جواب رو به سمت PC B ارسال میکنه. PC B حالا تناظر بین آدرس IP 192.168.2.1 و اون مک ادرس رو داره و میتونه فریم اترنت رو تشکیل بده و فریم هاشو به سمت روتر ارسال کنه. گفتیم هم روتر و هم سیستم ما یه تیبلی دارن به اسم ARP تیبل که توش تناظر بین آدرس های IP و مک ها نگهداری میشه. توی روتر OS اگر بخواین ARP تیبل رو ببینین، از IP گزینه ARP رو انتخاب میکنین. یه تیبل شبیه شکل سمت چپ براتون باز میشه، میتونین این تناظر رو ببینین. میگه این IP ادرس متناظر این مک ادرسه و روی اترنت دوش این IP این تناظر رو لرن کرده. توی سیستم خودتون هم توی ویندوز اگه بخواین اینو ببینین، تو کامند پرامپت کافیه کامند ARP فاصله -A رو تایپ کنین. همون تناظرها رو میاد برای شما نشون میده. به عنوان مثال اومده گفته که 192.168.2.1 مک ادرسش یا همون فیزیکال ادرسش این هست که به صورت هگزادسیمال شما اینجا میبینید. پروتکل آرپ 2 تا کار رو برای ما انجام میده. وقتی پروتکل آرپ به صورت پیش‌فرض روی یک سیستمی، حالا اون سیستمی چه کامپیوتر باشه چه یه روتر باشه، فعال باشه، 2 تا کار رو انجام میده. یکی این که میاد به ریکوست های آرپ جواب میده. یعنی اگر پکت ریکوستی سمتش بیاد و از اون سیستم بپرسه که شمایی که صاحب این آدرس IP هستی مکت چی هستش، اعلام میکنه که مک من این مقدار هستش. یه فانکشنالیتیش این هست، یه عملکردش این هست پروتکل آرپ. عملکرد دومش این هست که اگر اون سیستم که حالا میتونه روتر باشه یا PC شما باشه نیاز داشته باشه فریمی رو ارسال کنه و مک ادرس مقصد رو نداشته باشه، میاد پیام ARP ریکوست رو میفرسته. پس مورد اول شد جواب دادن به ARP ریکوست ها و مورد دوم شد ارسال ARP ریکوست ها وقتی که بهش نیاز هستش. به عنوان مثال روتر شما میخواد یه پکت بفرسته برای 192.168.2.2 که PC باشه. مک ادرس 192.168.2.2 رو نداره، میاد یه ARP ریکوست میفرسته تا اون رو به دست بیاره. پس این میشد فانکشنالیتی دومش. اگر کسی هم بیاد از روتر شما بپرسه که صاحب IP 192.168.2.1 IP که مال روترتون هست مک ادرس چیه، روترتون میاد مک ادرس خودش رو در جواب این ARP ریکوست برمیگردونه. قابلیت دیگه‌ای که هم شما توی روتر و هم سیستمتون دارین اینه که میتونین استاتیک آرپ داشته باشین. گفتیم پروتکل آرپ به صورت داینامیک داره کار میکنه.
و شما یه آرپ تیبلی دارین که اینها رو به شما نشون میده. اما شما میتونین بیاین توی اینجا یه سری سطح‌های استاتیک تعریف کنین، تناظر بین آی پی و مک رو خودتون تعریف کنین داخلین، و یا میتونین مواردی که به صورت داینامیک الان وجود دارن و روش راست کلیک کنین و میک استاتیک کنین. گفتیم از طریق آی پی آرپ میتونین به آرپ تیبل روتر دسترسی داشته باشین و این تناظرها رو اونجا ببینین و اگه نیاز داشتین اینها رو استاتیک کنین. برای اینکه خودتون بتونین این تناظر ایجاد کنین کافیه روی علامت به علاوه تو این پنجره کلیک کنین، آی پی ادرس مد نظر و مک ادرس سیستمی که این آی پی روش ست شده و اینترفیس رو انتخاب کنین و روی اوکی کلیک کنین و این تناظر رو شما از ابتدا به صورت استاتیک تعریف کردین. مسلماً وقتی تناظری وجود داره و شما روش راست کلیک کنین و گزینه میک استاتیک رو انتخاب کنین، این کار راحت تره تا اینکه بخواین تمام این موارد رو خودتون تایپ کنین. گفتیم به صورت پیش‌فرض پروتکل آرپ به صورت داینامیک کار میکنه، اما شما دو تا گزینه دیگه رو روتر او اس دارین برای عملکرد پروتکل آرپ، یکی دیزیبلد هست و یکی ریپلای آنلی. اگر شما بیاین روی اون اینترفیستون به عنوان مثال اتر 2 تو قسمت آرپ به این گزینه دیزیبلد رو انتخاب کنین، توی این حالت ما هر دو تا عملکرد پروتکل آرپ رو غیر فعال کردیم، یعنی پروتکل آرپ به کل روی این اینترفیس غیر فعال میشه. دیگه روتر نه روی این اینترفیس به آرپ ریکوئستا جواب میده و نه اینکه ریکوئستی رو روی این اینترفیس ارسال میکنه. اگر بیاین یک همچین کاری انجام بدین، دیگه نه روتر شما تناظر بین آی پی و آرپ سیستم هایی که بهش وصل هستن و دارن و نه سیستم هایی که توی شبکه شما هستن تناظر بین مک ادرس روتر شما و آی پی ادرس روی روتر شما رو دارن. اگر بخواین ارتباط تو این حالت برقرار بشه به صورت استاتیک، شما مجبورین برین توی آرپ تیبل روترتون به صورت دستی این تناظر رو ایجاد کنین، یعنی بگین آی پی 192.168.2.2 مک متناظرش میشه مک ادرس شماره 1، آی پی 192.168.2.3 مک متناظرش میشه مک ادرس شماره 2 و همین ترتیب برین جلو، که این کار خیلی سختیه و سخت‌تر از اون اینه که شما باید همین کار رو روی تک تک سیستم ها انجام بدین. یعنی برین روی تک تک سیستم ها بگین که 192.168.2.1 که آدرس آی پی روترتون هست، مک متناظرش مک ادرس اترنت 2 روترتون هست. این کار خیلی خیلی مشکله، اگر نگیم غیر ممکنه. پس خیلی گزینه مناسبی نیستش. درسته که امنیت ما رو افزایش میده و باعث میشه که سیستم به صورت آناتورایزد به شبکه ما دسترسی نداشته باشه و فقط سیستم هایی دسترسی داشته باشن که ما تناظر آی پی و مکشون رو تو آرپ تیبل تعریف کرده باشیم، اما تقریبا میشه گفت این کار غیر ممکنه. پس این گزینه مناسبی نیستش. گزینه دیگه ای که ما داریم، میتونیم بیایم آرپ رو روی اون اینترفیس به عنوان مثال اتر دومون روی ریپلای آنلی ست کنیم. توی این حالت ما اومدیم گفتیم روتر ما فقط به ریکوست های آرپ جواب میده، یعنی اگر هر سیستمی از روتر ما پرسید صاحب آدرس 192.168.2.1 مک چی هست، روتر ما میگه مک من فلان آدرس هستش. تو این حالت شما دیگه نیازی نیست برین روی تک تک سیستم ها آرپ تیبل رو به صورت دستی وارد کنین که کار شما رو خیلی راحت میکنه. ممکنه شما تو شبکتون 50 تا سیستم داشته باشین، توی حالت قبلی لازم بود برین روی این 50 تا سیستم بگین آدرس آی پی روتر که این هست مکش فلان مک هست. دیگه این کار رو لازم نیست انجام بدین. اما همچنان نیاز دارین که آرپ تیبل خود روتر رو پر کنین، چون روتر شما تو حالت ریپلای آنلی هست روی این اترنتش و دیگه فقط جواب میده، سوالی نمیپرسه، دنبال مک ادرس سیستم هایی که بهش متصل هستن از طریق پروتکل آرپ نمیره. شما نیاز دارین که برین توی آرپ تیبل روترتون و تناظر بین آی پی ادرس و مک ادرس سیستم هایی که به روترتون متصل هستن و یکی یکی وارد کنین. این کار نسبت به حالت قبلی خیلی آسان تر شد، چون شما نیاز ندارین برین روی تک تک سیستم ها، اما هنوزم کار خیلی سختیه. فرض کنین شما 100 تا سیستم توی شبکتون دارین، بخواین برین تناظر بین آی پی و مک اینها رو یکی یکی توی روترتون وارد کنین. ببینیم جای دیگه‌ای وجود داره که این تناظر وجود داشته باشه و بشه این کار رو به صورت خودکار انجام داد. تو اسلاید بعدی به این سوال جواب میدیم.
اگر ما بتونیم به نحوی آرپ تیبل روترمون رو به صورت استاتیک خودمون پر کنیم و یا از یه ترفندی استفاده کنیم که این آرپ تیبل پر بشه، اون موقع یه خوبی داره که ما دیگه دسترسی غیر مجاز به شبکمون خیلی محدود میشه و کلاینت ها نمیتونن از یک آی پی که خودشون ست کردن استفاده کنن و به شبکه ما دسترسی پیدا کنن. توی اسلاید قبلی یه سوالی پرسیدیم در مورد اینکه چطور میشه اون آرپ تیبل رو به صورت داینامیک پر کرد و ما نخواهیم خودمون این کار رو انجام بدیم. جوابش میشه یکی از قسمت هایی که توی روتر ما تناظر بین آدرس آی پی ها و مک ادرس ها رو میدونه DHCP سرور هست. پس ما از DHCP سرورمون کمک میگیریم، به DHCP سرور میگیم تو که تناظر بین آی پی و مک رو میدونی، یه زحمتی بکش، برو آرپ تیبل رو هم پر کن. برای این کار کافیه تو صفحه تنظیمات DHCP مون تیک گزینه add arp for leases رو بزنیم. یعنی هر جا که ما لیزی دادیم، یعنی اجاره دادیم یا آدرس آی پی رو و اونجا تناظر بین آی پی و مک رو میدونیم، میریم مشابه همون رو داخل آرپ تیبل هم اضافه میکنیم. اگر خاطرتون باشه ما توی ویدیوی قبلی، تو آزمایش قبلی اومدیم ادرس پول گذاشتیم روی استاتیک آنلی و یه سری موارد رو به صورت استاتیک تعریف کردیم. البته فقط تو یه مورد رو که پی سی خودمون بود تعریف کردیم. گفتیم این یه مقدار کمی امنیت شبکه ما رو افزایش میده، باعث میشه که اگر سیستم متفرقه وصل شد به شبکه ما DHCP بهش آی پی نده. اما مشکلش این بود که اون فرد اگر رنج آی پی رو میتونست خودش یه آی پی تو رنج شبکه ست کنه و به شبکه دسترسی داشته باشه. اما حالا ما اگر بریم آرپمون رو روی اینترفیس اتر دومون ریپلای آنلی کنیم و قبلش اومده باشیم ادرس پولمون رو استاتیک آنلی تعریف کرده باشیم و توی تب لیززمون یه سری سطرها رو به صورت استاتیک تعریف کرده باشیم، آرپ تیبل رو هم بیایم اینجا به DHCP سرور بگیم تو برو پر کن با زدن تیک add arp for leases. توی این حالت حتی اگر اون فرد بره یک آی پی ادرس توی رنج شبکه ما برای خودش ست کنه، چون آی پیش رو از DHCP سرور نگرفته و توی تب لیزز براش سطری تعریف نشده، آرپ تیبل براش پر نمیشه. یعنی اون تناظر بین مک و آی پیش توی آرپ تیبل قرار نمیگیره و وقتی که تناظر بین مک و آی پیش تو آرپ تیبل قرار نگیره دسترسی به شبکه نخواهد داشت. به این صورت که مقدار هم شاید پیچیده شد، امنیت شبکه ما به مقدار زیادی افزایش پیدا میکنه. اگر این مقدار براتون گیج کننده شد حتما این ویدیو رو چند بار برگردونید، مجدد نگاه کنید و ویدیو قبلی رو هم حتما نگاه کنید، متوجه میشین چه اتفاقی افتاد. یه آزمایش داریم ما اینجا که کمک میکنه چیزایی که گفتیم رو بهتر درک کنیم. اولش از ما خواسته بریم تو آرپ تیبل روترمون و یه سطر استاتیک برای سیستم خودمون، حالا لپتاپمون یا پی سیمون، اونجا تعریف کنیم. بعد گفته بریم روی اتر دومون آرپ رو ست کنیم روی ریپلای آنلی. وقتی که آرپ رو روی ریپلای آنلی ست کنیم دیگه روتر ما به صورت داینامیک چیزی به آرپ تیبل خودش اضافه نمیکنه. تو مورد 3 به ما گفته که باید یک DHCP سرور داشته باشین رو اون اتر دوتون که رو حالت استاتیک آنلی باشه، یعنی از پول آی پی نگیره و برای پی سی تونم یه لیز به صورت استاتیک تعریف کرده باشین. مورد 3 دقیقاً آزمایش قبلی هست که ما انجام دادیم که توی ویدیوی قبلی هست. اگر اینو انجام ندادین حتما اینو قبلش انجام بدین تا بتونین این آزمایش رو درست انجام بدین. تو مورد 4 از ما خواسته که بریم توی تنظیمات DHCP سرورمون و تیک گزینه add arp for leases رو بزنیم تا DHCP سرورمون بره آرپ تیبل رو برامون پر کنه. بعد از ما خواسته بریم اون استاتیک انتری که توی آرپ تیبل برای لپتاپمون تعریف کرده بودیم و پاک کنیم و ارتباطمون با روتر رو چک کنیم. انتظار داریم که ارتباط ما با روتر قطع بشه، چون توی آرپ تیبل روتر تناظری بین آی پی ادرس ما و مک ما وجود نداره. بعد توی شماره 7 از ما خواسته بریم آی پی ادرس لپتاپ یا پی سیمون رو رینیو کنیم. وقتی این کار رو انجام بدیم یه DHCP ریکوست میره سمت DHCP سرور و به ما یه آدرس آی پی رو لیز میده، همون آدرس آی پی که به صورت استاتیک تعریف کرده بودیم تو آزمایش قبل که 192.168.2.2 بود. و این کار باعث میشه که DHCP سرور به صورت اتومات بره آرپ تیبل رو هم برای ما پر کنه. حالا اگر ارتباطمون با روتر رو چک کنیم امکان وصل شدن به روتر رو داریم.
و بعد میریم آرپ تیبل روتر رو چک میکنیم تا ببینیم واقعا DHCP سرور برای ما آرپ تیبل رو پر کرده یا نه. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من به روترم وصل شدم. اول از من خواسته بود برم تو IP ARP. اگر من برم تو IP ARP نگاه میکنم، میبینم تناظر بین آدرس IP سیستم من 192.168.2.2 و مک ادرس سیستم من رو اینجا آورده، گفته از طریق اتر 2 این قابل دسترس هستش. من میام همینو روش راست کلیک میکنم و میگم make static. این گزینه دی که کنارش بود رفتش و فقط برای من سی اومد که معنای کامپلیت هستش. من میتونستم رو به علاوه کلیک کنم، تناظر رو اینجا بیام IP ادرس رو تایپ کنم، مک ادرس رو هم تایپ کنم، اینترفیس رو هم انتخاب کنم. ساده تر برام این بود که بیام راست کلیک کنم و گزینه میک استاتیک رو انتخاب کنم. اینجا روی اتر یک هم که آپ-لینک هم باشه IP 192.168.63.1 روتر بالا دست من یا همون مودم من هستش که مکش هم اینجا وجود داره و به صورت داینامیک که دی اینجا مخفف داینامیک باشه تناظر بین IP و مک ادرسش لرن شده. مورد دومی که از من خواسته بود آزمایش، گفته بود برم روی اینترفیس اتر دوم. اومدم تو قسمت اینترفیسز اتر دوم، اینجا دابل کلیک کنم. آرپ اگه نگاه کنیم پیشفرض انیبلد هست. من روی این کلیک میکنم، گزینه ریپلای آنلی رو از ما خواسته بود. اگه دیزیبل کنم هر دو تا عمل کرده آرپ غیر فعال میشه. اگه رو ریپلای آنلی کلیک کنم جواب میده به آرپ ریکوست ها، اما سوالی روی این اینترفیس نمیپرسه. ریپلای آنلی رو انتخاب میکنم و روی اوکی کلیک میکنم. مورد سومی که آزمایش از من خواسته بود این بود که برم توی تنظیمات DHCP سرورم که توی ویدیوی قبلی تنظیماتش رو انجام دادم اونو چک کنم ببینم که روی استاتیک آنلی هستش یا نه، که هستش اینجا. و توی تب لیزز هم به صورت استاتیک یا IP ادرس رو برای مک ادرس کارت شبکه سیستمم در نظر گرفته باشم که این هم وجود داره اینجا. اگر این قسمت رو انجام ندادین حتما آزمایش ویدیوی قبلی رو لطفا انجام بدین. آزمایش بعدش از من خواسته بود برم توی تنظیمات DHCP سرورم و تیک گزینه Add ARP for Leases رو بزنم تا DHCP سرور بره آرپ تیبل رو به صورت داینامیک برای من پر کنه. یعنی چی کار میکنه؟ وقتی من این تیک رو بزنم میاد میره تب لیزز رو نگاه میکنه، تناظر IP مک ها وجود داره، اینها رو میبره کپی میکنه داخل آرپ تیبل من وقتی اون تیک رو بزنم و وقتی که ریکوستی بیاد. اگر من الان چک کنم IP ARP، این قسمت رو من به صورت استاتیک تعریف کرده بودم قبلا. میام این قسمتی که به صورت استاتیک تعریف کرده بودم و این کارو کردم اون موقع به خاطر اینکه ارتباطم با روترم قطع نشه، چون من از طریق IP ادرس وصل شده بودم. اگه از طریق مک وصل میشدم احتیاجی نبود اینو اصلا انجام بدم توی اون مرحله. حالا آزمایش از من خواسته که بیام این سطری که به صورت استاتیک تعریف کرده بودم و پاک کنم. انتخابش میکنم، روی منها کلیک میکنم، این سطر حذف میشه. احتمالاً ارتباط من الان با روتر قطع میشه. ارتباط من با روتر قطع شد چون من دیگه تو آرپ تیبل سطری برای تناظر بین IP ادرس و مک ادرس من وجود نداره. DHCP سرور فقط زمانی که یه IP رو میاد اجاره میده، ابتدای اون لیز میره تناظری که توی تب لیزز وجود داره رو داخل آرپ تیبل قرار میده. من اگه بخوام این فرایند دورا که توی DHCP داشتم و دوباره تکرارش کنم، میتونم بیام کاری کنم که آدرس IP رینیو بشه. میتونم کارت شبکه سیستمم رو دیزیبل کنم، دوباره انیبلش کنم. کار دیگه ای که میتونم انجام بدم، میتونم کامند پرامپت رو باز کنم. میام کامند پرامپت رو باز میکنم، توی کامند پرامپت تایپ میکنم IP config /release که بیاد IP قبلی رو رها کنه. الان من رو اترنتم IP ادرسی ندارم. بعد از اون میام کامند IP config /renew رو تایپ میکنم که بره مجدد درخواست بده تا بتونه از DHCP سرور آدرس بگیره. یه مقدار این طول میکشه.
الان میبینم که رفت آدرس 192.168.22 رو از DHCP سرور گرفتش که گیتویش هم 2.1 همون روترمون باشه. مجدد تونستم به روترم وصل بشم. الان توی آرپ تیبل هم هستم. نگاه میکنم یه سطری برای من ایجاد شده اینجا. این سطر رو من چند لحظه پیش دیلیتش کرده بودم. نوشته DCH. من یه لحظه اگه موس روش نگه دارم نوشته داینامیک کامپلیت و H مخفف DHCP، یعنی DHCP رفته این سطر رو داخل آرپ تیبل قرار داده به خاطر همون تیک اد آرپ فور لیززی که ما اونجا قرار دادیم. پس به این صورت ما تونستیم امنیت شبکمون رو تا حد زیادی افزایش بدیم تا دسترسی غیر مجاز به شبکه ما کاهش پیدا کنه. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.